خیلی خب در محیط سالید ورکس پس زمینه‌ای که معمول استفاده میشه این از این رنگ هستش. ولی خب اگر از این رنگ خیلی دوست ندارید و در واقع خیلی جالب نیست براتون، میتونید در واقع اون رو عوض کنید. میتونید وارد قسمت آپشنش بشید، حالا یا از اینجا یا از قسمت در واقع طول خودتون و آخرین قسمتش رو در واقع انتخاب میکنید که اینجا هستش. وارد آپشن خودتون میشید. یه قسمت وجود داره در اینجا به اسم کالرز. روی این که بزنید باید یه چنین صفحه‌ای براتون باز میشه که اینجا باید بیاید و از قسمت drawing paper colors برای خودتون استفاده کنید و یه قسمت وجود داره به اسم edit که اگر روی edit بزنید میتونید رنگ مد نظرتون رو انتخاب کنید که حالا مثلا هر رنگی که میخواید رو میتونید بزنید. من اینجا مثلا از این رنگ براتون استفاده میکنم، اوکی رو میزنم و اوکیش میکنم. به این رنگ براتون تغییر میکنه، حالا خورده رنگش بد هستش. هر رنگی که میخواید رو برای خودتون میزنید در اینجای کار و اون رو عوضش میکنید برای خودتون. خیلی خب من اینجا از همین رنگ سفید براتون استفاده میکنم و اوکیش میکنم. پس به این صورت اومدم رنگی که مد نظر بود در اینجا براتون تغییر دادم. خیلی خب یه گزینه وجود داره در این قسمت آپشن خودم. خیلی خب کالر رو میزنم، وارد پیپر کالر خودم میشم. اینجا در واقع یه گزینه وجود داره به اسم یوز اسپسیفیک که اگر بیای پایین در واقع میبینیش. اگر تیک این فعال باشه این رنگی که در واقع اینجا انتخاب میکنیم برامون میاد. یعنی بذارید من این رو ادیت کنم براتون، رنگش رو آب سبز میکنم، این تیکش رو برمیدارم. حالا اگه اوکی رو بزنم ببینید اون رنگ برامون نیومد، بلکه یک رنگی اومد که قبلا سیو کرده بودم در اون قسمت سالید ورکس قبلا برامون سیو شده و این رنگ برامون فعال نشد، رنگ سبزی که برامون انتخاب کردیم. حالا اون قسمتی که در واقع این فایل سیو شده کجای نرم افزار برامون قرار داره؟ خیلی خب وارد پروگرام فایل خودتون بشید، در قسمت C سالید ورکس کراپ رو بزنید، وارد سالید ورکس خودتون بشید، دیتا، اینجا هم در واقع وارد ایمیج خودتون میشید و دراوینگ خودتون. ببینید اینجا این چیزی هستش که اینجا برای ما میاد. پس اگر تیک اون که اون گزینه رو بهتون نشون دادم فعال نکنید، اینجا این فایلی که در واقع در اینجا برای خودمون ذخیره کردیم رو برای ما میاره. هر فایل مد نظری، هر فایلی که در واقع مد نظرتون هست میتونید انتخاب کنید، نامش رو به این نام تغییر بدید و در واقع اون رو برای خودتون تو این صفحه‌ای که اینجا هست داشته باشید. پس این جایی هستش که در واقع میتونید اون فایل مد نظر، اون تصویر مد نظر خودتون رو داشته باشید. خیلی خب بچه‌ها، پس اینم از تغییر پس زمینه در نقشه سالید ورکس. ممنون که تا اینجا ما بودید. این دو تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید روش و برید ببینید، مربوط به آموزش سالید ورکس که اومدم در واقع طراحی و نقشه کشی این رو بهتون توضیح دادم و در این قسمت هم اومدم بحث انتقال حرارت رو در آباکوس کامل باهاتون صحبت کردم. تا قسمت دیگر شما رو به خود بزرگ میسپارم. شعار همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.